سرعت پیشرفت علمی ایران به اعتراف نشریه نیو ساینتیست 11 برابر سرعت متوسط رشد علم در جهان است. سرشماری نفوس، افزایش نرخ باسوادی از 47.2% در سال 55 به 93.2% در سال 90 و همینطور افزایش واحدهای دانشگاهی از 223 واحد در سال 55 به 2390 واحد در سال 90 را نشان می‌دهد. تعداد دانشجویان در دوران پهلوی طبق آخرین سرشماری 170 هزار نفر بوده که در سال 90 به بیش از 4 میلیون نفر رسیده است. پایگاه اسکوپوس اذعان می کند که ایران جایگاه 16 جهانی و اول منطقه‌ای را از نظر جایگاه علمی دارد. پیشتازی ایران در صنعت نانو، تولید داروها، لیزر، دانش هسته‌ای، پزشکی و دستیابی به دانش استراتژیک سند دیگری بر رشد علمی ایران بعد از انقلاب است. پیش از انقلاب همان تعداد کمی از مراکز علمی نیز که وجود داشتند به ترویج فرهنگ و سبک زندگی غربی می پرداختند. حسام الدین آشنا می گوید از جمله برنامه هایی که در مدارس برگزار می شد برنامه مناظره بود که با روشی سنجیده برتری تمدن غربی را به دانش آموزان القا می کرد. در نظام دانشگاهی عصر پهلوی نیز غرب‌گرایی به جای خودباوری و توسعه علم و فرهنگ حاکم است. سالیوان، سفیر امریکا در ایران، درباره نظام دانشگاهی می نویسد دانشگاه تهران که در مرکز سیستم قرار داشت به وسیله رضا شاه تأسیس شده و هدف وی ترویج فرهنگ غرب در ایران بود.